میگوید به کوهها امر شد که در بالای یکی از کوههای شما من با حضرت موسی ابن عمران صحبت میکنم. چگونه که خداوند در قرآن هم یاد میکند و کلم الله موسی تکلیما، ما با موسی صحبت داشتیم در بالای کوه طور و تمام کوههایی که در اطراف این کوه طور بود که خیلی قوله های بلند داشتند، خدا امر کرد که در بالای یکی از کوههای شما من حضرت موسی را میبرارم، با او صحبت میکنم. هر کوههایی که قوله های بلند داشتند آنها گفتن البته ما بلندی در بلند هستیم، البته به البته حضرت موسی بالای ما میبراید و با ما صحبت میکند. مگر بر خود فروش و طور سینا. حضرت مولوی میگوید که حضرت کوه طور که خیلی خرد بود، نظر به این کوههای سرفراز و این سربلند که خیلی خرد که بود، و چیکار کرد؟ نیم لایق براز حق تعالی. گفت من لایقم ندارم که بالای من حضرت موسی براید و خداوند در بالای من با حضرت موسی صحبت کند. اینقدر کوههای بلند ماندگی نخواد که حضرت موسی در بالای من آمده و خدا با او در این بالای من صحبت کند. یعنی خودش خیلی چیکار کرد؟ پس شمارید، خیلی خودش را حقیر گرفت، یعنی خاکساری خودش نشان داد. حضرت مولوی میگوید زی پستی دید اون نور تجلی، منور شد زی نور حق تعالی. حضرت میگوید مادامی که وای خودش که پس گرفت، خیلی خودش حقیر که شمارید، خداوند همه حالت در آدم خاکسار و آدم عادی را دوست می‌دارد. در حال حضرت موسی را امر کرد بالای کوه طور برآ. این کوههایی که قوله‌های خیلی بلند داشتند آنها را یک طرف گذاشتند و بالای کوه طور برآمد. حضرت موسی با پروردگار راز گفت. از این خاطر اگر شهرت طمع داری، رفیق بید مجنون شو. شاعر میگوید میخوای که شهرت در روی دنیا بلند شود، اگر شهرت طمع داری رفیق بید مجنون شو، که او هر چند بالا میرود سر بر زمین دارد. میگوید شما اگر خواهید خاکساری را یاد گیرید، رفیق بید مجنون شو. همین مجنون بید بینید، اگر نوده های او را راست کنید چند قدر بلند است، لیکن هر چی بالا می رود باز همون نوده هاش به طرف پایان مایل هستند. هر کسی می خواهد که شهرت پیدا کنند میگوید با همین بید مجنون برای او درس است. الحال میگذاریم به سوال ها که خیلی سوال های زیاد است. برای شما انشاءالله جواب های اینها را خبر میدهم. السلام علیکم حاجی محترم، من یک نفر مخلص دائمی شما. من به شما سؤال دارم و از شما التماس دارم که با سؤال من خود همین جمعه جواب گردانید. در ناحیه واسع زنی هست که دائم در اطاعت خدا است و میگوید که گویا در خانه‌اش فرشته ها از جمله بیبی فاطمه زهرا و بیبی عایشه صدیقه فرآمدند. وقتی که آدمان زیارت می روند در وقت سجده گویا نور به چشم آنها نمایان می شده باشد. وقتی که من رفتم در یک خانه پرده هست و در پس آن پرده کرپچه ها انداختند و می گویند که آنها در همین کرپچه ها نشستند. نه، دروغ هستند. حضرت بیبی فاطمه زهرا و بیبی عایشه صدیقه اولا از جمله فرشته ها نیست. اینا از جمله فرشته ها نیستند، اینا از جنس آدمند. این دختر پیغمبر و زن پیغمبر است. فاطمهش دختر پیغمبر، عایشه صدیقهش زن پیغمبری خداست. از این خاطر با این نوع زنهایی که این گونه دعواها دارند شما هیچگاه نزدیک نشوین. الحمدلله که امروز خیلی فهمیش شما بلند شدگی است. اگر باز به همین فهمیشاتون شما رفتن نزد همین خیل زنهایی که اینا جن دارن، اینا جنوره هستن، اینا بیمارن،
یعنی جن خودش را در همه صورت در آورده میتواند، مگر در صورت حبیب خدا در آورده نمیتواند. و این زنم از کجا میداند بیبی فاطمه زهرا چگونه صورت داشت، بیبی عایشه صدیقه چگونه صورت داشت؟ این جنها خودشون در همه صورت میدرارند، آدم گمراه میکنند. از این خاطر پیش اینها نروید. اینا تبابت هم کردن نمیتوانند و با این طریق تبابت کردن هم شریعت ما و شما حرام میداند. ان الله لم یجعل شفاءکم فیما حرم علیکم. خداوند در آن چیزی که حرام است در او شفا گذاشتگی نیست. از این خاطر الحمدلله امروز اینقدر طبیب‌های ما وجود دارد. امروز در بین ما و شما اینقدر دعاخوان‌هایی که از قرآن دعا میخوانند، رقیه ها میخوانند. از اون جمله اینم دعاگوی مسجد ما و شما مولانا وجود دارد و دیگر برادرها اینجا وجود دارند که از قرآن، با قرآن انسان تبابت میکنند. اینها را باور نکنید، نزد اینها نروید، زیرا گناهگار میشوید و همان غیرت مردی شما باور که از بین دور میشود. اینم نوعی از همون حاجت طلب کردن از مزارهاست، مثل همونها هست. چگونه مردم امروز گمراه کردن که بعضی از پیشواهای ما و شما گویا که این مزارها را میبینن و مزارها با اونا صحبت دارن. اون جن هستن، همش بیچاره گمراه میشود. نروید پیش اینها. السلام علیکم اکای حاجی مرزا، زنها بی مشکل کشا میکنند، درست است یا نه؟ من به همه شما یک سخن میگم، همت آگاه باشین برادرای عزیز. من هر یک سخنی که برای شما میگم وای سند دارد، وای دلیل دارد. من از پیش خود هیچ صحبت کردن نمیتوانم، زیرا این صحبت های مرا تمام جمهوری گوش میکند و در هر یک فتوایی که من برای شما میدهم من در نزد خدا مسئولم، جوابگرم. شاید که من از شما دیده از خدا بیشتر ترسم، شاید. از این خاطر من آن چیزی که میگویم فقط برای آبادی اسلام است، برای پیشرو اسلام است، برای بیدار کردن شما است. از این خاطر فقط و فقط مدد از الله پرسید خلاص. نه پیش مشکل کشا روید، نه پیش مزارها روید، نه پیش فلانی روید. هیچ کدام اینها، قدرت اینها هیچگاه به قدرت الله برابر شدن نمیتواند. خداوند میگوید من انسان ضعیف آفریدم. انسان ضعیف از خودش. این زنهایی که مشکل کشا میکنند، آخه مشکل کشا فقط پروردگار است و خلاص، دیگر هیچ کس مشکل ما را کشاده نمیتواند. به خدا قسم آنقدر مهر و اعتقاد که شما به همان مشکل کشاها دارین، به همان مزارهایی که دارین، اگر یک نصف همون را به خدا قسم به الله ببند، همه مشکلاتی تو کشاده می شود. تو یک شب خیز از تحت دل 2 رکعت نماز خوان، یک ساعتی 3 یا 4 شب برای خودت اختیار کن. چی مشکلاتی که داری همه پرابلمات پیش پروردگار ده حواله کن. بگو ای پروردگارا، خود گفتی نحن اقرب الیکم من حبل الورید، من از رگ گردن دیده به شما نزدیک هستم. مادامی که با ما نزدیک باشی، من راز دارم، من پیشنهاد دارم. ای پروردگار همین پیشنهادهای مرا حل کن. کنی بین همون مشکلاتی تو حل می شود یا نمی شود. کنی یک تجربه گذرانیم. ما هر چی یافتیم از یاردم الله یافتیم و هیچ کس تکیه نکردیم. اینا همه اینا باطل هستند. نه مشکل کشا رویم، از هیچ کس مدد طلب نکنین، فقط از الله مدد کنین. من مزارها میگم، اینجا برادران نویساندن که حاجی اینقدر مردم از تو ناراضی شده. میلش دنیا ناراضی شود، خدا از من راضی است، پیغمبر از من راضی است. این منبر جایی هست که باید هم از من راضی نباشد. از این خاطر وقتی من مزار میگویم مزارها را درست زیارت کنید. برادرای عزیز، من چندین بار گفتم به شما، ما حضرت امیرجان را دوست می‌داریم، حضرت سلطان ویس قرنی را دوست می‌داریم. ما خاک پای اونها نمیشیم.
ما مثل اونها در اسلام تا حال خدمت نکردیم، لیکن درست زیارت کنید. مهمانا در همینجا حضور دارن، از راحتی آمدن، 20 نفر زیاد هستن، از دیروز همراه ما هستن. خود همینا حکایت کردن، حاجی میرزا نمیگه، اینا حکایت کردن زنی را دیدیم، 2 زن با سری لوچ دیوالهای حضرت امیر جان در دیده هاشان میمالن و بوسه میکنن. آیا همین جایز است؟ همین درست است؟ خطان بها دهید. همون کسانی که از پس ما سخن میکنین، گپ میکنین، خطان آیا همین رفتن زن به مزار خودش درست است؟ آیا سری لوچ به پیش حضرت امیر جان رفتن درست است؟ خودتان حکم کنید. و فقط شما در یک صحبت حاجی میرزا شدگی نیستین، هزارها داملا را در صحبت شستگی هستین، شاید از زبان اونها هم شنیده باشین. انشاءالله حضرت امیر جان از ما به نهایت راضی هست، به نهایت راضی هست که ما مردم به راه درست دعوت داریم. برادرای عزیز، باز میگویم خیر احسانتان فقط و فقط برای برادرت کن، برای پدرت کن، برای مادرت کن، برای همسایه های فقیرت کن. امروز حضرت مولانا در دوشنبه ای میاسکم بیند دزیا در اونجا گوسفند میکشن. همین درست است؟ همین میاسکم بینتی که میگویه مثل همون مزار گوسفند کشی ندارد. در کدام جای کتاب هست؟ دوم زنهایی که فرزندهای خود را میمکانند غسل میکنند یا برای نماز طهارت. مکاندن کودک این نه واجب غسل می شود نه شکننده های طهارت است. کودک که اگر طهارت داشته باشه و کودک شکی مکان و طهارتش نمی شکند یا برای او غسل واجب نمی شود. نمازش خواندن میگیرد با همون طهارتش. شاید کسی یگان نافهمی داشته باشد که شاید که با مکاندن کودک یعنی فکر کنه که طهارت می شکسته باشد یا غسل واجب می شده باشد. نه، اینها رخ نمی دهد. السلام علیکم داملای عزیز حاجی میرزا. ما یک گروه سوداگران از دوشنبه بازار سلطان کبیر التماس در حق ما دعا کنید که بنده های گناهگاریم و از گناه های خود پشیمان هستیم و در آخر خداوند ما و شما را از ایمان خارج نکند. در حق ما دعای نیک کنید. این برادرای سلطان کبیر هم خدا برکت دهد. اکثریت سوداگرهاش برای همین آبادی مسجد ما این یک مبلغی هم روان کردند و دست برادر اکی حاجی آدینه و با نزدیکی هم یک سفر در دوشنبه داشتیم که یک مبلغی کلان از حساب مسجد قرضدار بودیم. الحمدلله که اونجا برادرهای یافت شد. برادرمان حاجی عارف و برادرمان قابل جان، برادرمان علی شیر، برادر دیگرمان اکی خلیل، اینها همکاری کردند و این قرض البته ما کندیم. یک جا در حق همه اینها دعا کنیم که خدای مهربان دولتشان زیاده بگرداند، گناهاشون خدای مهربان مغفرت بگرداند و به تمام آرزوهای نیک دنیوی اخروی خدای مهربان موفقشان بگرداند. آمین یا رب العالمین. داملای محترم، من مادر هستم، عبادت میکنم، حج کردم. در سالهای جنگ و جدال از جمهوری قریب 10 سال بیرون بودم. از شوهرم 4 فرزند دارم. وقتی برگشتم شوهرم زن گرفته است. آدم نقص و با تقوا هست، لیکن من دیگر با او زندگی نکردم. وی فرزنددار هست. سوال: آیا من طلاق طلب کنم؟ آیا در عبادتهای من خلل نمی رسد؟ و من بیان نماید با احترام یک مادری با ایمان و مخلصی شما. این مادر در دراهای همین جنگی که بالای تاجیکان بود از جمهوری بیرون شده 10 سال وارد تاجیکستان نشدند.
حج کردگی آدمی با ایمان بودند. آمدن که الک شوهرش زن گرفته است. دیگر با این شوهر این زن نیت زندگی ندارد. حتی خواسته است که اگر طلاق طلب کنم آیا در عبادت من یگان خلل و زلل پیدا می شود یا نه. پیغمبر خدا می گوید ایما امرأة صلت خمسها و صامت شهرها و احسنت فرجها. حدیث متن گوش کنین. کدام زنی که 5 وقت نماز میخواند، کدام زنی که ماه رمضان روزه میگیرد، کدام زنی که به زنا نزدیک نمی شود، کدام زنی که حج میکند، اینها را بالا دا میگذاریم. در خبرش این مبتدا بود، خبرش دا میاییم. و اطاعت بعلها، حل کننده ان همین کلمه هست. اگر شوهرش از خودش راضی گرداند چی می شود؟ فلتدخل الجنة من ای ابواب شاء. پیغمبر گفتند مادام حاجی باشد، مادام 5 وقت نماز خواند، مادام روزه ماه مبارک روزه گیرد، مادامی که از زنا خودش نگه دارد و در آخر از همه ضرورتر شوهر از او راضی باشد، وارد جنت شود از هر دروازه‌ای که می‌خواهد. از این خاطر این مادری که اگر از شوهرش طلاق طلب کند، پیغمبر خدا میگوید ایما امرأة سألت من زوجها الطلاق من غیر ما بأس فحرام علیها رائحة الجنه. اگر کدام زنی که از شوهر طلاق طلب میکند که مرا طلاق ده، هیچ مسئله مهمی در بینشان پیدا نشده است، پیغمبر خدا گو یقین داند همان زن که بوی جنت برای او حرام گردید، بوی جنت به مشامش نمیرسد. اگر چند حاجی است، اگر چند 5 وقت نماز میخواند، اگر چند که زناکار نیست، اگر چه زنی با تقواست، لیکن وقتی که شوهر گو که طلاق کن مرا، الکی بوی جنت به مشامش نمیرسد. از این خاطر از این مادر من چی خواهش دارم؟ همین است که زندگی تا برقرار کن. با که ندارد در این 10 سال نبودن تو این شوهر چیکار کند؟ چیکار کند؟ کدام شوهر در نبودنش عائله خود زن نمیگیرد؟ زن گرفتن گناه نیست که آخه زن گرفت با که ندارد. باز همون زندگی اولی که داشتین 4 فرزند از شما بوده است، باز همون زندگیتان را برقرار کنین تا که کار شود که زندگی اولی که داشتین 4 فرزند از شما بوده است، باز همون زندگیتان را برقرار کنین تا که کار شود که پشیمانی دیگر برای تو نیاید و وقتی چی گویم جان کندن و چی حالت قبر و چی روز محشر برای تو نیکی ها پدید آید. انشاءالله اگر تو با این شوهر یک جایه شوی، خدا خواسته باشد به تمام نیکی های دنیا و آخرت میرسی. بسیار مهم است، بسیار. حتی پیغمبر خدا در یک حدیث صحیح میگوید 3 لعنهم الله، 3 طایفه در لعنت الله هستند که یک تاش کدام است؟ و امرأة باتت و زوجها علیها غضبان. یک زنی که با همراهی شوهر زندگی میکند لیکن شوهر بالای او غضب دارد، یا با همراهی شوهرش قهری هستند، با همراهی شوهرش یعنی معامله خوب ندارند، این زن هم پیغمبر خدا گفتند در لعنت الله گرفتار است. السلام علیکم داملای عزیز. من میخواستم بفهمم که در بر کردن طلا، انگشترین، دستمانه یا زیره یگان ثوابیت دارد یا نه؟ دوم، خویش و تباری که خود پسند باشند با آنها چه خیل مناسبت کردن در کار؟
سوم بغیر از ماه قربان در ماه دیگر سفر حج کنی چی می شود؟ چهارم خوردن سیر یعنی چیزناک چی ضرر دارد؟ از شما منت دارم. این برادر 4 سوال کردن. بغیر ماه قربان اگر کدام انسان سفر حج میکند حج عمرش صحیح می شود، لیکن از حج فرضی واقع نمی شود. یعنی در ماه قربان کسی که اگر حج میکند وای حج فرضی هست، لیکن در غیر ماهای قربانم ماها می توانیم که حج کنیم، لیکن حج عمره می شود، حج سنتی می شود که این خیلی عبادتش فرقهای زیاد دارد. یعنی عبادت عمره از عبادت ثواب حج فرضی، از یعنی ادا کردن حج فرضی خیلی فرقهای زیاد دارد. از این خاطر این از حج فرضی گویم در غیر ماه قربان اگر صحیح شد نه صحیح نمی شود، برای که برای حج فرضی ماهای مخصوص خداوند انا همین ما را انتخاب کردگی است. خویش و تباری که خودپسند باشند با آنها چگونه مناسبت کردن در کار؟ البته مناسبت خود خوب میکنیم، میبینیم که به قدر ما و شما رسیدن، ما و شما تواضع میکنیم، قدردانیشان میکنیم. اگر که میبینیم که تماما به قدر و قیمت ما که نرسیدن، البته چیکار میکنیم؟ باز رفت و آمد ما نه راهاش میابیم. اگر کنده کنیم باز اگر زلالها پیدا کی شود از اون خویش تباری را کندنش خیلی با در شریعت گناه است. این صله رحم وقتی کنده می شود این هم گناه است. برای همین حدیثی که خواندیم جمعه آینده، هر وقتای میبینید امتهای مرا که تواضع میکنند تواضع کنین، وقتی میبینید امتهای مرا که تکبری میکنند تکبری کنین نسبت آنها. در بر کردن انگشترین، یعنی انشاءالله ما در این باب باز در باب همین خودپسندها و در باب صله رحم اینجا سوال ها آمدگی است، باز جواب کامل انشاءالله میگردانم. در بر کردن انگشترین طلا یا دستمانه یا زیره چی ثوابیت دارد؟ یعنی البته ثوابیت ندارد اینها. یعنی برای مرد گرفتن دستمانه، گرفتن انگشترین یا زیره اینا هم حرام هستند. اینا برای زنها جایز هستند که زنها اگر از اینها استفاده برند. بعضی حکمتش هم گفتن که حکمتش همین است که یعنی همه وقت زینت این زن را فقط زیبنده هست. یعنی این طلا که خودش از جمله همون زینت ها که هست باید که این از زنها استفاده برند. و حتی بعضی شارعای حدیث میگویند که کدام مردی که اگر گردنبند طلا دارد یا چله طلا دارد وای آهسته آهسته چی میشود؟ مجازش مثل زنها میشود. یعنی همون خصلت های همون زنم در وجود همین مرد پیدا میشود. و دیگر حدیث پیغمبر خدا میگوید که این ابن عباس روایت میکند ان رسول الله صلی الله علیه و سلم رأى خاتما من ذهب. با یک جوان سلام کردن که دست پیغمبر خدا میگه در انگشتری طلای این جوان رسید. فی ید رجل فنزعه فترحه. حبیب خدا میگه از دست این جوان همون انگشتری را بیرون کردن، فترحه پرتافتنش. و قال بعد که پرتافتن چی گفتن؟ یعمد احدکم الى جمرة من نار فیجعلوها فی یدی. آیا شما میخواهین که پاره از آتش دوزخ در دست خود نگه داره؟ و طرف این جوان گفت فقیل للرجل بعدما ذهب رسول الله صلی الله علیه و سلم خذ خاتمك انتفع به. و حبیب خدا میگه رفت، چله در زمین پرتافتگی. اطراف رفیقاش گفتن، ای برادر گفت حبیب خدا رفت گیر گفت چله را از زمین بردار، انتفع به.
میلش در دستت نکن، لیکن در یگان کار زندگیت استفاده ببر. این جوان چی گفت؟ این سخن جوان همون جوانهایی که انگشترین دارن یا گردنبند دارن. اگر فکر کنن که همین جوانمردی و همین غیرت است، این غیرت نیست و این جوانمردی نیست. جوانمردی سخن این جوان است که الحال چی گفت به طرف رفیقا؟ والله لا اخذوه ابدا بعد ما طرحه رسول الله صلی الله علیه و سلم. قسم به الله گفت دیگر من این چله را از زمین نمی بردارم بعد آنه که این چله رسول اکرم از دست من بیرون کرد. اینو من دیگر نمی بردارم گفت. این چله طلا داشتن این گناه نیست اگر وای ما در خانه ذخیره مانیم برای یک روزهای بعدمان استفاده بردن، لیکن در دست کردن او یا گردنبندهایی که در گردنها دارن یا ساعتهای طلایی که دارن، اینها را برای مردها استفادهش حرام است، استفاده نکنید. و چهارم سوال کردن خوردن سیر آیا چی ضرر دارد؟ حتی حضرت عمر حکایه میکنند که در بالای منبر حضرت خطبه میخواندند و به تمام مردم میگه در خطبه آگاه کرد که من دیدم که بار پیغمبر خدا نفرانی که پیاز و نفرانی که سیر خورده بودن از مسجد بیرونشان کرد. حضرت عمر گفتند از این خاطر پیغمبرم گفتند من اکل البصل و الثوم و الکراس هم گفتند، یعنی همین چیزهای بدبوی مثل ممکن پودینه باشد، ممکن ترب باشد، اگر اینها را کسی سیر پیاز اینها را خورد، پیغمبر خدا چی گفتند؟ فلا یقربن مسجدنا فان الملائکه تتعزى مما یتعزى بنو آدم. گفتند پیغمبر خدا که کسی که اگر سیر میخورد پیاز میخورد با این بوی بد اگر مسجد خواهد که آید، حبیب خدا گفتن با این مسجد ما نزدیک نشود، زیرا این که ملائکه ها آزار میابند از بوی بد این، چگونه که یک برادری که در پهلوی اون نشستگی است آزار میابند. این اگر در پهلوی شما الحال کسی سیر خورده باشد و از پهلوی وی شما آزار یابید، تصور کنید که ملائکه ها هم از این جوان است یا از آن موی سفید است آزار میابد از این بوی بد. از این خاطر شما وقتی مسجد آمدنی کشیدید اینها را نخورید. پیغمبر خدا را گفتند چگونه استفاده کنیم چسناک و چگونه استفاده کنیم پیاز را؟ گفتند پخته خورید. گفتند یعنی وقتی شما که پختید و بوی بدی وی می رود در حالت پختگی خورید وی برای شما درست می شود. و تمام آن برادرانی که در برابر این سیر و پیاز مسجدها می آیید، احتیاط کنید که لباس هاتون بوی نکند. انا همین حدیث پیغمبر خدا دلیل می شود برای تمام آن کسانی که یعنی جورب های بویناک دارند، و تمام آن کسانی که لباس هاشون بوی میکند، بدن هاشون بوی میکند، و تمام آن جوانهایی که امروز زیر کش هاشون چندگی نیست، جوانها و موی سفیدهایی که روز جمعه غسل نمیکنین، وقتی شما به نماز جمعه می آیید ملائکه ها از شما نفرت دارن، آزار می یابند. یک کاری کنید که یک جورابه های پوشید که در همون جای پای تو دیگر یک برادر سجده کرده تواند. مسجدها باید جای پاکیزه باشند، جای تازه باشند. شما هم وقتی روز جمعه که می شود سحر همه اسراف ها در امروز راه دادگی هستین. همین 20 درم یک صابون چی است؟ یک بار نه 2 بار بدن هاتون خف کنید، تازه کنید، زیرای کشاتون تازه کنید، زیرا که هر چی اگر شما شویدم لیکن زیرای اگر زیر کشتون همون پشم ها که اگر وجود داشته باشد وای خواهی نخواهی وای بوی میکنه. تازه کردن وای سنت است. اگر در پهلوی کدام شما از برادرهایی که همون جوراب‌های بویناک دارن اونها را شما میتوانید که با طریق اولا خبر دهید که برادر آخه این جوراب تا بدر کن، از بوی بدی تو ما دیگر در این پهلوی تو نشسته نمیتوانیم. شما این در قادر هستین و این در حقوق هم دارین. شما السلام علیکم داملای عزیز.
و مهربان. چند نفر از شما ملال و ناراضی شدند نسبت اینجا در قوس گرفته است از بعضی برآمدهای ما، چه از خیر احسان ها را ما صحبت کردیم، چه از عرق نوش ها را صحبت کردیم. یعنی سخن های وزنین گفتید. میگویند که سخن های وزنین گفتید، با آنها چی گفتنی ها دارید؟ من هیچی گفتنی ندارم. یعنی کدام برادری که از ما میرنجد، در اصل به گوش ما میآید که بسیاری برادرها رنجیدن از بعض خیر احسانهایی که ما صحبت کردیم، از بعض زیارتهای مزارهایی که ما صحبت کردیم، از عرق نوش‌هایی که صحبت کردیم. یعنی آن چیزی که ما گفتیم، ما آیت قرآن گفتیم، از احادیث های پیغمبر خدا گفتیم. باید این برادرها از ما ملال نشوند بلکه خوشنود شوند. البته دوست همون مثل متلهای تاجیکیمان همه وقت تواروار میگوید. ما همون تواروار گفتیم، بگفتم تلخ تا شیرین شوی زود. ما تلخ گفتیم تا که تو شیرین شوی. مقصد ما این است. مقصد ما رنجاندن هیچ کدام شما نیست. امروز الحمدلله که ما را خداوند همون انصاف و همون قوت و غیرت را داد است که و برای خود باور کنید هیچ وقت پسند نمی بینم که همین میکروفونی که در نزد دهان من است، در این من صحبت هایی کنم که صحبت باشد که یعنی فقط اطراف ها را نگاه کرده صحبت کنم، یعنی برای خاطر یک نفر صحبت کنم، بلکه میخواهم تا روزی که همین میکروفون در دست ما هست به خدا قسم به جز حق دیگر چیزی صدا ندهد. فقط و فقط همین است. باید این برادرها از ما ملال نشود. کدام اونها ناراضی هستند نزد ما آیند ما آدم خور نیستیم. ما الحمدلله شعار دارم که شعار اسلامی است، لا ضرر ولا ضرار فی الاسلام. پیغمبر گفتند به کسی ضرر نرسان و از چیز ضرر نبین. من شعارم همین است، با هیچ بنده خدا ضرر رسانیدن نیست. فقط ما را خدای مهربان امروز صاحب همین میکروفون کرده است که یک بهبودی در همین جامعه و در همین اخلاق جوانها پیدا کنیم. دیگر هیچ مقصدی نداریم. برای همین باید که این برادرایی که از ما ناراضیان خوب بشود که آمده با من صحبت کنند. چیزی ناراضیان انشاءالله من اونها را قانع میکنم. السلام علیکم اکای حاجی میرزا، مرحمت کرده با این سؤال من جواب فوری دهید اگر امکانیت باشد. در خانه‌ای که طفل خردسال 7 ماهه از دنیا گذشت، خود پگاهی در همان خانه معرکه توی بود. با تمام صنعتش حتی عرق استفاده شد و پدر همان طفل در حالت مستی قرار داشت. من میخواهم از زبان شما شنوم که اسلام در این بابت چی میگوید. انا همین انام برادرهایی که از ما ناراضی هستند که من در باب عرق سخت گفته باشم، خود تصور کنند فرزندش از دنیا میگذرد، شب سحر خودش مست است. این فایده عرق. السلام علیکم بابای حاجی میرزا، از شما خواهش داریم که با این سوالی من جواب گردانید. در عین نماز خواندن کلوش ها را در روبرو مانی درست است یا نه؟ درست است. اگر هر پای افضالایی که دارین، من چندین بارها گفتم، پای افضالایی که ارزش قیمت دارن اونها را در همون سلفن ها پیچانده و پیشتان بیارید، هیچ باکی ندارد. زیرا که چندین آدم های دزدم در همین بین ما و شما پیدا شدند، چندین آدم های بی انصافی که به نیت نماز نه آمدن، به نیت دزدی آمدن، چندین پای افضال های شما را گرفتند. از این خاطر بهترین صورتش برای همه شما من گفتم، سلفان ها را گرفته در پهلوتان گذارید، در پیشتان میگذارید، در پهلوتان میگذارید، گذاشتن بگیرید، درست است. بابای حاجی میرزا، ما یک گروه مخلصان شما از شهر نارک با چنین سوالها مراجعت میکنیم. شخصی که در رمضان روزانه زنا کرده است و پیش در آمدن نماز خوانده است، حال این چی می شود؟ این جواب ندارد.
از این در بدبخت کسی نیست. در رمضان روزانه زنا میکند، شب امام است. این برادرای نارکی در دست من داده بودند. بعد ما در باب زنا وقتی که اگر صحبت میکنیم بعد میگم بسیار صحبتی سخت گفتی. این امامتیش تماما صحیح نیست، این امامتیش درست نیست. اگر از پس این نماز خونه نماز شما نماز نمیشود. این گونه انسان باید در مسجد راه دادن در کار نیست. کجا این امامتی میکند؟ در سفر کدامی از اینها را خوردن جایز است؟ در ضروری گوشت خوب، حق یتیم، حق دولت. در ضروری کدامی از اینها را خوردن جایز؟ یکم گوشت خوب، دوم حق یتیم، سوم حق دولت. در ضروری خداوند در سوره بقره به ما و شما خبر میدهد استعیذ بالله فمن اضطر غیر باغین ولا عادین فلا اثم علیه ان الله غفور رحیم. وقتی اگر ضرورت شدید، وقتی شما در بیابانها که ماندید، خداوند رخصت میدهد که برای شما حرام کرده ها همه مباح میگردند. هر چیزی که باشد، چه گوشت خوک است، چه عرق است، چه حق یتیم است، چه حق دولت است، هر چیزی که ضرورت در بیابان شما ماندین، از این حقها اگر استفاده بریم برای آنکه یعنی تلف نفس نشود، شما هلاک نشوید، خداوند برای شما رخصت میدهد در ضرورت از اینها استفاده بردن. لیکن شاید اینجا بعضی برادرها در اطراف حق دولت هم به ما گفتن که همینش آسانتر و همینش سبکتر است که در ضرورت از گوشت خوک دیده و گوشت از حق یتیم دیده این خورد. لیکن همین عقیده را باید ما و شما دور کنیم. حق دولت خوردن هم این جنایت است. این دولت هم دوست داشتن برای هر یک آدم ایماندار لازم است که دولت خودش دوست دارد. ما باید دولت تاجیکان دوست داریم. وقتی حق ای را میخوریم، وقتی عمارت ها در سومهای کرایی میکنیم تله و تاراج میکنیم، وقتی یک سرور دولت آبادی خواهد ما ویرانی خواهیم، این چی میشود؟ پیغمبر خدا میگوید مسجدهاتون شما به آرایش آباد کنید، لیکن شهرهاتون با شکوه کنید، یعنی شهرهاتون آباد کنید. امروز ما الحمدلله که در همون آبادی قرار داریم. امروز آبادی رفته ایستاده است. اگر ما همین آبادی ها را حقش اگر غارت کردن گیریم، آیا اینش برای ما و شما حلال میشد؟ حق دولت هم همین حق ما و شما هست. برای همین البته ما و شما باید غمخوار دولت باشیم. باید برای آبادی دولتمون هممون سعی کوشش کنیم. علال خصوص امروز مردم یعنی کولاب که 2700 سالگی را جشن میگیریم. ماه سپتامبر قریب 9000 مهمان می آید. 9000. باید هر کدام شما تیار باشین، هر کدام شما آبادی ها کنید تا که مهمان ها از ما و شما راضی باشند. اونا فقط یک مسجد ما نمی آیند، تمام گوشه و کنارها را اطراف ها را سیر میکنند. باید همه ما تیار باشیم. دولت ما آباد کنیم، کوچه ها ما آباد کنیم، خانه ها ما آباد کنیم. همه این حق ها در ضرورت درست می شود، در غیر ضرورت همش برای ما حرام است. السلام علیکم اکای حاجی میرزا، من دخترک هستم، یکی از مخلصان اشدی شما از دهه افتالوق. میخواستم که با سوال من با پررگی جواب میدادید در همین روز جمعه. التماس سوال یکم هم همین است. من نماز میخوانم و کتاب قرآن هم میخوانم، لیکن من سطر عورت تا حال نکردم. رویمال معده میبندم. این نمازهایم را خداوند قبول میکند یا نمیکند؟ دوم سوال، نماز را دراز خواندن ممکن است؟ یعنی با صلوات های بسیار خوانی. این را با ما فهمانید، چون که من همین خیل میخوانم. نماز چند قدر دراز خوانی تا گذار باشید باز خوب میشود.
چند قدر نمازهاتون دراز خوانید در حالتی که اگر تنها گذار باشید. یعنی نمازهایی را که ما میخوانیم که یعنی کمی میانه میخوانیم، نه سراسیمه میخوانیم و نه دراز، این به خاطر قوم است. چگونه یک پیغمبر خدا میگوید اذا اما احدکم الناس فلیخفف، شما سبک‌ها یعنی نمازهاتون را سبک خوانید، زیرا در بین شما آدم‌های بیمار و آدم‌های خردسال و آدم‌های حاجتمند و کاردار که هستند، شما نمازهاتون را سبک خوانید. این برای امام‌ها هست. لیکن هر کدام شما اگر تنها گذار باشه، چند قدر نمازهاتون را دراز خوانید، همون قدر البته ثواب هست برای شما. لیکن سوال اولی که این خواهر کردن که نماز میخوانم لیکن ترک سطر میکنم، آیا نماز من در نزد خدا قبول میشود نمیشود؟ خداوند در سوره مائده آیت 27 میگوید انما یتقبل الله من المتقین. خداوند همه حالت عملهای آن کسانی را قبول میکنند که اگر از خدا میترسیدگی باشند. یعنی اگر این خواهر از خدا میترسیدگی باشد، نمازم در ذمه‌اش فرض است و روی مال انداختن و سطر کردن هم فرض است. چگونه که نمازم فرض است، سطرم فرض است. از این خاطر اگر کدام خواهری که از خدا میترسد، باید که در برابر نماز خواندنش باید که سطر داشته باشد. این حالت در نمازهای او در نزد خدا قدر و قیمت پیدا میکند. این حالت در این نمازها در نزد خدا قبول میشود. لیکن نماز خوانی و ترک سطر کنی، نماز خوانی و بی حیایی کنی، نماز خوانی و در تویها رقاصگی کنی. ولی یک دخترک قطعی صحبت شدیم، در یک جا ما رفتیم، بسیاری ها بودن، گفتن من نماز ما میخوانم لیکن همین معرکه ها در رقص میکنم. این چی میشیده باشد؟ اگر این گونه عمل ها داشته باشین، این نمازهای شما نماز نمیشود. این معلوم است که تو از خدا نمیترسی. زیرا خدا در قرآن میگوید ان الصلاة تنها عن الفحشاء والمنکر. نماز باید چنان نماز باشد که صاحب خودش را از تمام کردارهای بد باز دارد. یعنی این نمازی که انسان از دزدی باز نمی دارد، از عرق نوشی باز نمی دارد، از زناکاری باز نمی دارد، این نماز نیست. گفتن السلام علیکم داملای عزیز، دعا کردن در سجده در کدام نماز جایز است؟ در فرض، سنت یا نفل؟ در هر نمازی که اگر شما خواهید که در حالت سجده دعا کنین، در همه نمازها صحیح می شود. این فقط برای آدمهایی که تنها گذار باشند، برای امامها، برای اون که با قوم که وزنینی که می آید، در این حالت ما چیکار نمی کنیم؟ در حالت سجده دعا نمی کنیم. موی بلند در امام بودن خلل می رساند یا نه؟ البته برای امام، کسی که ملا امام است، اگر لباس های خاصه داشته باشد، یعنی این بهتر می شود که اگر چه از سله انداختن و چه از جامه پوشیدن و چه از مثال موی کم داشتن، اینهاش بهتر برای امام است. اگر چنده که پیغمبر خدا گفتند من کان له شعر فلیکرمه، کدام امتی من اگر موی سر داشته باشد با که ندارد گناهکار نمی شود، فقط موی سرش تازه نگه دارد. موی سر داشتن در اسلام گناه نیست. موی سر مانین، کدامید موی سر دوست می دارید موی سر مانین، کدامید دوست نمی دارید سر تراشیدن از سرتون تراشین. چی تراشیدنش چی گذاشتنش همش سنت است، درست است. اینجا سوال هایی که این برادرها الحال از من کردن میخواهم اینا خانم بعدا دعا میکنیم. سوال از شهر دوشنبه، کوچه چشمسار، علاجش باشد تعجیلا جواب دهید. ما یک گروه مخلصان ارشدی شما از شهر دوشنبه در مسجد شما حضور داریم. الحال این برادرها در این مسجد بدهند. السلام علیکم اکای حاجی میرزا، و شما یک چند سوال داریم. آیا از دسترخوان جوگی یا از دست آنها یگان چیز گرفتن درست است یا نه؟ یعنی اینها را خدا رحمت کند، صاحبان یعنی کتاب‌های 4 کتاب اینا میگویند که از دست جوگی چیزی نگیرین.
یا که از دسترخوان جوگی چیزی نخورید که این فقر بالای شما می آرد. این حکمت ها دارد، این حکمت دارد. یعنی مقصد که اونها که مادام فقیر هستند، اونها که خود چیزی ندارند، یعنی از اونها چیزی نگیرید، برعکس اونها را چیکار کنید؟ از مال و دولت خودتان دهید. این معنای را ندارد اگر من همراه جوگی در یک دسترخوان نشستم یا اگر جوگی به من چیزی داد همین به حیث صدقه یا هدیه و یا من باید قبول نکنم، این عقیده نادرست است. زیرا جوگی هم بنده خدا هست. ولی بعضی برادرها از ما میپرسند که آیا دختری جوگی را گرفتن درست است؟ درست است، با طریق اولاد درست است. کسی که اگر لا اله الا الله محمد و رسول الله میگوید، دختری وای برای تمام مسلمان ها چی است؟ درست است گرفتنش، باکی نداره. دخترها ما میتیمشون کسانی مسلمان باشن، اگر چی وای پامیری باشد، چی جوگی باشد، چی روس باشد، چی نیمیس باشد، اگر تاجیکی که ایمان نداشته باشد انا اون نمیدیم. وابسته به ایمان است، وابسته به اسلام است. در اسلام ملت شرط نیست، محل شرط نیست، کدام ملتی نباشد اسلام دارد، مسلمان است، با او ما معامله میکنیم، باکی ندارد. از این خاطر از دسترخوان جوگی هم چیزی اگر ما را پیشمان آوردن برای خوردن میخوریم، چیزی دادن میگیریم، باکی ندارد. اینها فقط به این خاطر است که اونها مادام فقیرن چیزی ندارن، به اونها اگر ما دهیم این بهتر است. دوم، مادر من طبیب دکتر هستند و همسایگان ما را که نصرانی شدند، تاجیکان نصرانی شده، طبابت میکنن آیا این درست است یا نه. مادر این برادر طبیب بوده است و نصرانی هایی که در پهلو دارد اونها را طبابت میکنن آیا این درست است یا نادرست. انشاءالله جمعه آینده جواب میگوییم. سوم، در بیگاه بعد نماز عصر رو به چین خانه منع است. نه، من نیست، جایز است. هر زمان رو به چین خانه را کردن گیرین. پاکیزگی خانه هم ان الله جمیل یحب الجمال، خدا زیبا است، پاکیزه است. ان الله النظیف یحب النظافه، هر زمان خدا پاکیزه است، پاکیزه ها را دوست می‌دارد. هر زمان رو به چین کنین، باکی ندارد اینها. چهارم، دسترخوان را در بیگاه شب پانیدن ممکن است یا نه؟ ممکن است. همه اینها درست هستند. اینا سوال های هستند که اگرچه در کتاب ها هست لیکن سند ندارن، اینا دلیل ندارن، اینا هیچ اساس ندارن. از این خاطر درست است آن چیزی که گفتم. التماس در باب آدمان بیمار شیشته نماز خواند درست می شود. وقتی سجده و رکوع فشار خون بلند می شود. هر برادری که اگر فشار خونش بلند می شود در حالت رکوع و سجده، اونها را با طریق اولا اجازت است که یعنی در حالت نشسته نماز خوانند. هر کسی که چی زن باشد چی مرد باشد، اگر در حالت راستا ایستاده نمیتواند یا اینکه راستا میتواند رکوع کرده نمیتواند یا سجده کرده نمیتواند، یعنی این حالت ها که بیماریش تا چند افزون میشود، برای اینها درست است که اونها در حالت نشسته نماز خوانند. آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. اینجا چند برادرها هست، انشاءالله در حقشون الحال میخوانم، دعا میکنیم. لا اله الا الله وحده لا شریک له